وقتی این ضربت رو این دشمن خدا بر امیرالمومنین وارد کرد، در روایت دارد که حضرت هیچ آه و ناله ای نکردند. امام حسن مجتبی علیه السلام آمد سر اون بزرگوار رو در دامان گرفت، اشک از چشم امام حسن یک قطره ای افتاد رو صورت امیرالمومنین. حضرت چشم رو باز کردن، گفتن حسنم گریه نکن. امیرالمومنین چشمش افتاد به امام حسین، گفت حسین من گریه نکن. زینب و ام کلثوم آمدن نشستن پهلوی حضرت، بنا کردن اشک ریختن. امیرالمومنین اونجایی که امام حسن گریه کرد امام حسن رو تسلی دادن، اونجایی که امام حسین گریه میکرد حضرت تسلی دادن، گفتن صبر کن. اما اینجا اشک دخترها رو تحمل نکردن، میگه حضرت هم شروع کرد به های های گریه کردن. گریه زینبت رو اینجا نتوانستی تحمل کنی. اگر در روز عاشورا میدیدی چگونه زینبت اشک میریزه، نوحه سرایی میکنه، چه میکردی؟